این سلام علیکم نازنین خیشت تبار قومین ام دیارین هر جند تبید یا وینید ما یا شنید هذه تم فقدر سلام تم سلامته تنسات اسم بلا تلعبم نور خویشم چود این موضوع تگاب دادم ده يوماش زندگين ده لب أساس موضوع ده ماش يو فاما متوقع بوزي کنم يو ده بشام و نفهمم اگر بشام و نفهمم باید خوب دقت بردادم فهم تو ماشر در کور اگر غلط فهمم تا ترایون خود سیوسم ادهایب ماشرد یو مسئله تاریخ ماشرد ماش زندگی ببه یو مسئله قومیت چیزر ماشنور ایده مسئله هم خشن جورت دیگه دادم چیزی ده دنیا نو انسانی که دیگه ایمو سامپس یا اولیای انسانین پیدا تسین ایمو ساپینسینین ای وقتین ایده ماش خدیر پشتین انسا یمن قوم نست ملت یمن نست اما وسطای ده آدمین انسانین جدا ساوین خو ارجوره درو زندگی چی داد ساوین بعد از قرنین ده یدن قومت قبیلایت ملتت طایفایت خانواده پیدا ساوین ده سودا زفقته اسیه دادت نانند 100 سال بعد یا 200 سال زبادت ستیم تر پروتستین از فیو ممکن 20 خانواده هستین 30 خانواده هستین یه جای زندگی کنین اما دادین یه قوم این داد یا یه خانواده این داد بعد داد خانواده این فقط یه ممکن 500 سال بعد داد اداره قشلاق ساوین داد وستا از یک دیگر ایدون در دین ده دیون دیگه ایکد دیو خونی است یک دیگر درونه یک و جینین انسا و دین دیو درونه یست ده از خود دادت با بیفت زوجت اما داد یک دیگر دی از یک دیگر درده دین یک از ده خانواده درده دین تا داد طایفات عشیرات قبیله ساوین خب بعد یه جوین دولت سسود ده دولت درونن دین یه قومت نست دولت قوم اجت پیدا نسود دولت ده فقط یمن یه قوم بد نست است هر دولت نور دنیا را تجسم لبد قوم یمن ده دائمین ناسیونال نستلود روسته اما انگلیسی دلوین اتنیسیتی خب بعدین آخر دنیا را چای سراغ ده نچوده دیگه اما وقتی ده دنیا را ده مکتب سودد دنیا را ده زف پیدا سوده رو من با زفت باید مر مکتب بدد رو من باید مقاومت دیم ایدهست که امتیاز بده دادین ده پیدا سد وستا ارتم خو قوم درو شکید سود ارتم خو قوم قد سراغ خو قوم درو چی سود من چی سر مقاومت دی کم نیست بعضی جایی هم بوده ده دولتین و ده چند قومینی دولت جود جدایی بیوانید که عصر بیستند و آخرای عصر بیستند از ده جمله یوگوسلاوی از ده جمله دولت چکسلواک شوروی
دادين فقط اكيد قاومت اكيد ملتت دادين وده دیوین از اختیار جدا شد. اما بعض جایین هم وده اكيد ملتت اكيد قوم سبب شد ده ذو دولتين دولت صد. مثال وقت سنجابم تر پروده ویتنام شمال صد جنوبی یک جای صد که ویتنامی صد یمن شمال بود یمن جنوبی بود یک جای صد دولت صد آلمان شرق صد غرب صد یک جای صد دولت صد نور کردین دنیان ده مبارزه کننده 50 میلیون کرد وطن ویونست و خویش کننده خورد خو وطن یک جا وین وطن خور کننده استعمار ویو یا جهانگیره ویو تقسیم تچوش فلسطینیین در دنیا را آواره زا یهودیین دنیا را این آواره زا فقط دخواهش کننده یکو امتیاز قومی ویو زا یو باید وید ما بیستیان خب دادین این فقط سبب صد ایده آدم باید قومیت فهمد ده ماشن چای انجا و شورای وقتان ده سمرقند بخورای نس تاجیکستان سپر جوفت بزور مسویفته ویف قومیت ویفته تعمیل سچود ازبک ویفت سنوشت و این لینی ماشم ازبک نس ماشم تاجیک افغانستان پشتونین دو طرف مرز زندگی کنین در پاکستان و افغانستان اما غلط ما 100 سال 150 سال سنگ جیدش غلط دعوایی دی کنده ماشم یک قوم خب بس در فهمتو در کردی که قوم خب بس چیزید قوم سنفهمم مش بس نفهمم دعوا کنم دلی و مرونه من مقاوم وید من شناسنامه مقاوم نوشتم وید من مقاوم امتیاز وید من مقاوم وظیفه وید من مقاوم مکتب وید باید دجات یکم قوم فهمم دیگه قوم خوب چیز قوم مردین ارتان رنگین تعریف ده چوجد دین لوجده ای چیز الا بین لوجده اصل جمله سمیث 1986 قوم مردی تعریف زوسته ده برده ده بشانده تعریف است بیده که پیدا کنه سود مثل لده قوم یک گروپ از مردمین یک گروپ از مردم ده ویوند زف ویوند فرهنگ ویوند تاریخ ویوند رسمت رسومت رجعین ویوند یلاو اولتینند ایوث مذهب ویوند یا ایوث دین ویوند و ایوند ایوث سرزمین ایوث تاریخ دادین قوم خب اکید وده ده ایدم تعریف این زوفت یونسکو مس ایدم تعریف قبول شد خب تعریف جهانی قوم یعنی شده قوم یک گروه از مردم ادویف از دیگه قومین جدا تکشت و علامتین این چیز و تاریخ جغرافیا منافع اقتصاده و زو فرهنگ مذهب خب مقابل بده یک دیو جوانین ورادار قطیده پدخشون افغانستان انداز زندگی کنی خب داد تاجک خود سلیوین داد اینده خوهنانی انداد یا وخانی انداد و داد تاجک خود سلیوین مقابل لبده دیو قدم ورادار نروفیت ده یدید اجتماعی ده دعوای تاجک گرد سکنیتد ایدم تاجک جیر خو فرقرد سفرجید از تاجک اتما تاجک دیتسا تاجک گنده خلق نیست بشان خلق با فرهنگ خلق با مدنیت خلق ماشم در رد چیچید نیست اما ماش لفه میده اید تاجک پالنده
ماش مس هویت قومه ثبوت کنم. ماش صدا مس نگوش سود. ماشم باید مکتب وید. ماش زفته. ولو ارتون دوست ماش زفیم. ایده دوست هم ماش نیست. ماشم باید ماش امتیاز قومه. ایده ایکو هر چیز ماشم لازم تا دیگه قومی انجنو یه باید ماش رو دادش سود. باید ایدید خب مقایسه کنم علم منطقه. لوج قوم اکو مردم ده ون سرزمین وید. سرزمین جغرافیایی ماشن است. ماش جغرافیا از دیگه این انجدا. تاریخ ماش تاریخ از دیگه این انجدا. فرهنگ ماش فرهنگ کلن از تاجیک انجدا. یادم دیده دوستی که دیده نقل کنم. خو سور انجاوم خو غام انجاوم چه دومی که از ده ماش صورت ماش غام تاجیک انجنوی وید وید. یه چه دومد ماش قابر چی دست دیوم فرق. خوب ایت خوبت ماش لوف ده دن دیامس تاجیک ماش نیست. زیو ماش خوزفته تازه خوهنانه یا روحانه یا واخانه نقل سکنم یا ارتم رنی صفامین رنی نقل سکنین ایکو تاجیک ده با اوشترین ده با فهمترین تاجیک سوید ممکنه ده از 100 کلمه ماشند یا اره کلمه فهمت ده وادی مسیکواده ده مشترک او کلمات مشترکی اومد سیوی ممکنه فهمت دیگه از ماش گپ هرچند پایخست نسوید ماش زویو نفهمت. خب پس یک علامت ماش حق دیده ماشم یک قوم ماش بوشک پنیود ماشم یک قوم ماش ایامین ایده ماشم خیر پچور زد خیر چزون زد نو دیس ایامین ماشم دیگه قومین دیوار نیست. ماش متلین ماش ساز ماش زغم فقط دادین علایه میده داد ماش جدا کی یدم آخر مذهب دیده. خب مذهب آدم نوردی دیده دون اهمیت دردی دیده یه آدم وردی دیده. خب مذهب میتند عرب بید مثل بدار کشت وردی دیده بی مذهب یوید بی دین یوید ایده این در دنیا ده لبسادش بده ماشان کار نیست. اما یو از علامتین ده عموم ده سنجاوم ماش مذهب مسیبت نیست. خب پس آیا ماشم یک قومی هست و نه. یک دب گپین خوبت شاید دین ده ماشم وروجن تاجیکم نیست. خب اگه تو ده قبول نکنه تو برلیو ده یه وطن زندگی کنم یه سرزمین زندگی کنم پس اگه سمرقند بخارا مس نور در سرزمین ازبکستان زندگی سکنیم پس وادی مس تاجیک نیست وادی مس ازبک بیوید تو تلیوی ده تو شناسنامات تاجیک نوشتین بیوید مسویف شناسنامات تاجیک نوشتین کردی نمیسویف شناسنامات ترک نوشتین. اگه تو ایده مد قبول سکنه مو شناسنامات تاجیک نوشتین ات ازم تاجیک پس ایکو تاجیک ده در سمرقند بخارا در سراسیاب زندگی سکشته ده از تاجیکستان که در سمرقند بخارا در ازبکستان تاجیک لغده 9 میلیون تاجیک ترید 4 میلیون یا 5 میلیون ترم 9 میلیون تاجیک زندگی کشت وادی میس پس تاجیک نیست بیویم سیف شناسنامات ازبک نوشتین. یک وقت کردی نیست پس در ترکیه زندگی سکنی وادی میس پس کرد است اینجا بیف شناسنامات ترک نوشتین. خب بیویم تو قبول زنکنه من میس بزورین نوشتیم یکو مبی سواد باب یا مبی سواد داد یا تو بعدین و شناسنامه انسان نوشتیم هم شایده وقتی مثل نفهم تربا میچوف به صورت هم تیاس در روی کم مند
لب گپی نفهمد. ما یه نفهمده این چیز رو تاجیک نوشت. ما یه تاجیک بود جانایی. خب ماش خوونن رخان واخون فقط پامیر اجداد زسود ضباشین دزچود درد 1895 بود. تا دیت بس ماش چای ود. وایم دیز مش تاجیک ودم. افغانستانند شناسنامه بخشیدو ایتر دوره نادرخان شاه امان الله وقتند 1929 دیو از افغانستان فرار رسید به وقت مثلا شناسنامه خوندن نبود. شناسنامه یکمین بارین خوندن سفود افغانستان شناسنامه یه ورق کاغذی بود. صورت بسمت نبود. یا شناسنامه ملت هم تنوشتن نبود، قومیت هم تنوشتن نبود. بعدها در دوره زایر شاه داده پیدا شد ملت قوم. ماشه نوشت تاجیک. خب ماشه دقیقا اعتراض نبود. در اینجا نفهمتم دیده این چیز. و بعد یک گپ مهم دی از فقط بود به وقتن دیده یا پارسوان بود. یکی پارسوان لب قومین دولت افغانستان با یکدیگر یک جا شد. دیو ازاره پارسوان خلود ایما خو نورست ازبک خو ترکمان خو دادیم لد ماشم پارسوان. ایده خو قومیت در دندون ارزش نداد. اما یک وقت ده تاجیک پیدا شد افغانستان کلمه تاجیک پیدا شد یکی کلمه فوق قوم از خود رد شد. یکمین از ایدند از پارسوان انجدا شد از آره این انجدا شد. دیدین خوب تماز پارسه ماش پارسه تمید پارسوان است تمید تاجیک ماشه مثل زوره. یکی کلمه پارسوان 500 خواه قوم یک دیگر قد یک جا شد. اما یکی کلمه تاجیک جداودایی ده خلق بینم بود. یک ده تاجیکین پیدا شد از آره مشخور لود ازبکین خام کلا لود فقط گلای سر ثبت اینه ده تاجیکین دیون بود. فقط این سال رد شد. ایده خود خواهی قده ایده خود تمامیت خواهی قده فقط این سال رد شد ایچای پی دیون نرید. خب ایچه قطعی کناریت تاو نورداد. ایک ماش دادت باب چاکرانت وردوج و نگجیده و نقلت سکنین ایک دید تاجیک مردم درون و خو نقلت سکنین ماش ایک نور به حال خو ناو امیده چیز آلت مشته بود. تاجیک وراداری نورداده چقدر نه که خواهش چقدر وراداره. خو قطعت خواهش نکنیم وراداره. پنشیر تاجیک بدخشان تاجیک قطع وراداره نوردید چی داو. ما قطعی سرنگ وراداره کشت. پنشیر تاجیکین بدخشان تاجیکین و حق ورنداکین و حق خارین و حق غصب جوش. ما اقدم سرنگ داکین وروجون با خماخ تو یتکن ده تو سرنگ تو تاجیک باشم تاریخ هم تاجیک نویدم یکی ده ایلاوین پیدا ست خوی نقلیین کنین کوی مغزندیون ده جایسی ده رودک تاجیک بود فردوسی رودک کادن لیوجزم تاجیک چه دوم کتابه شعر بیم و لیوجزم تاجیک ابن سینا کادن لیوجزم تاجیک ورود کادن دیو نوشتزم تاجیک. خب تو در افغانستان تو تاجیک سویه در تاجیکستان دولت تاجیکستان ای هایت واو خوش هم دقیقه چیزم ویوزف تاجیکتون تو زف فارسه تمید سرنگ دو تاجیکت در تاجیکستان ایش فارسه زبان خارجه
هرچه به شناسنامه تسا پیکسین بلدیت با زبانهای خارجی ای بس به فارسی نوشین تو سرنگ ایمیتینین افغانستان هم فارسی تصادفی نوشته دی یه زبان خارجی تو خون تشرا چود تو تاجیک خونا خسبت وید تو سرنگ پس تو زیف تاجیکی نیست تو تاجیک زویه ایت سرنگ برترما چرت دید خواهد هزی لویت ماشم تاجیک خب تما پالند ای دولت ده یو تاجیک یا من یو دولت رسمی تاجیکیه بنام تاجیک به دنیا فند میگم وظیف تاجیکی تون و توظیف فارسی یا دریل یا فارسی لیوی یه سرنگی تما تاجیکی ده تما وظیف هزومی که خوگنانه چه من یه زیف بروی تو در اقصای خطایی چی کنم یه زیفت نقلی کنم ورو تاجیک تو خماغ سید که تو خوگنانه تو چنگ داد خو امتیاز داد خو خوگنانه گره برجه خوگنانه خونه بیش خوگنانه یاد تو یک دون دیگه ده اوزم پشتون سنست یک دون کم تاجیک اوز نیست یک دون دم ازبک سنست یک دون کم اوز تاجیک نیست ورو جون تاریخت ژنتیکت علمت یه چیز برتر طلبی از دیگری نیست یه خو عقل طلب تو تجارت ناصر خسرو متمکن یه مردم فنده دو مردم تری بومباستی دو بده روی ناصر خسرو ارو پس ماش رو تاجیک زنوی هم ماشم پس رو اسماعیل نیست ناصر خسرو کادن نمی‌جوزم تاجیک کادن یود نوشت چی تو گویم مروی دیو نمی‌جوزم تاجیک رو تا تمام اسماعیلیم فقط تاجیک تمافید ماش ادبیات اسماعیل لبده عربی ته ترجمه ازش در فارسی واردیم شومنه ایدیو ناصر خسرو کتابین یه آدم امت سکش وارد دیو خوگنانه دیگشت انجیل دیگشت رشن زفت انجیل روحان زفت انجیل میشه رسما انجیل ترجمه این چور بعد روشو مردم عیسی بساتو خب خب فهم معدید مسئله آریایه از هر تاجیک خوگنانه آریای ده ورود تازه ترین آریای اقوام پامیری این ریدش دادین اقوام ترک زده اقوام عرب زده مو فهم بدیوی مادر هدی ارو اوزا خو ملت خوگنانی سنوشم اوزم پس آریایی نیست ارو تو تا تام تازه ترین آریایی ساوه ارو اوز بغیر خو ملت خوگنانی سنوشم اسماعیل نیست دم بده چیز گاب اما دید کلاسیک های زبان فارسی قطع تجارت سیاسی مکید خب انجام جمهوری های کارائیب امریکان چندین سلسله جزایر ده ویوزف الان انگلیست الان ویوزف فرانسوی اما ویو ملیت ویو قومیت کارائیب پس واد انگلیست فرانسوی گپ زده دین واش باید انگلیس ویند فرانسوی نو انگلیستان درونند سکوچ والش ام والشین ام سکوچین انگلیسی گپ زدین اما از ار والش تو цели ویده توت انگلیس یو خش قارکیش خش خفاست تو نست انگلیس از انگلیس درون زندگی کنو به دولت درونن جزء دولت موز ولی از والش ازم سکوچ
انجا هم لب دولت ده ماش وتصفى ما تو ماش شنو اختاصات وقتهم بلد روسيا درونند ممكن ده فقط كثير الملت ترين كثير الأقوام ترين دولة الدنيا روسيا ود خلقند و اوبیت وند روسيا عند زندگی کنین یهودیه نده یه اقلیت لبزلك اقلیتین مو بيف اوبیت قومی بيف قته بيف اوبیت قومی چه غصب بس فيف نشو نلي بيف رتم روسيا عند زندگی که تمفق باید روس دید هرچی قد تسنته وطلبه ماشم رسيان روسام نست رسيان ماش يعني شهروند روسيا اما روسام نست روسيا عند قفقاز درون داغستان خب 40 قوم ده جمهوری فدراتیو درونند السوبيكت فدراتيف درون 40 قوم زندگی کشید ماشم پومیرند 13 قوم بيلايده الى بدادي مس كتابين تستا خوبتين درو بيد زندگی کنم داغستان 40 قوم زندگی کنین ده یلا ودیف قومین یست ده بیوند سوارت 15 آدم گریدج اما وادی نکو بیو قومیت و ریدج کده دیف زف کتن روسه گاب داده یک دیگر قده یک دیگر زف نفهمین هرچی دو میدیف قومی قده تمت سنیثید داد یک دیگر قده روسه گاب دادین اما دیف هویت قومی حفظ لوی ماشم شهروند روسیا اما روس هم نیست تمسیت خواهی دنمارک سویدنیت این نروژی قد سنیثید داد ارای نفر جایندین نیستن تو فکر که داد یه زفقت نقل کنین اما حقیقتا هر زفت داد نقل کنین نروژ دانش سویدش هر زفت داد نقل کنین یک دیگر بشاند فهمین اما دیو هویت قوم جدا یا نروژ هم سویدش هم دانش هر زفت نقل کنین تو فکر که داد یه زفت نقل کنین دون قریب دیو زبین یک دیگر هست خب هذا شتات يدين خلوفين دروني خو ماشان شيء رويدي زفد ميف جمعيات كام درو ماش ميف امتيازات فوق الزازم رو مكتب ميف زفت ما بيد كتاب ميف زفت ما بيد كمي زف ماش الباس يزف بيدو التمدن توام قتبيست الفرهنگ توام قتبيست ماش هیچ چیز که ماش خواهش هم نجوج هیچ قطعی ماش سینه نداشت ماش مردم قطع سوام رید وید کنم خب بعد رو شمشیر کشی کنم خود جهان کشایی کنم نه شما ماش دا که ماش تمدن ما بیست ماش فرهنگ ما بیست هیچ بی توجهی در فرهنگ دیون در چون بعضن گاب صدادین جوانی مقطع نقل سکین وس یه چیز تربیت خوگنانه نریدیچ وس دمر یه مثال وارم یه آدم یه فایل صوتن دلیوف دیده ارا از یودند تر کانادا خوخیشت قومرد خو سلام های گرم تقدیم کنم تر خدای یک باری که خب پکار خب کپا لندلا خود تو کادا خوگنانه پس ریدش ماش سایت تلاش نجات ده خزف ما بنسام تو بجای دیدی اروز از یودن خو سلام های گرم تمر تقدیم کنم لوید اروز از یودن تمر سلام بازم انت سیود دوسك قريب لده
تلاش دجاتیست. تلاش دند نیست ده جدای طلبی دند چیز نیست. هیچ چیزی چی جدا چست نیست. هیچ فرهنگ زیر سوال نبود. هیچ فرهنگ نابود چیز نیست. اما ایده ماش فرهنگ نابود چست. ماش زو نابود چست. ماش هویت قومیت تاریخ نابود چست. ماش دجات مبارزه کنده. ماش زنده رسامه. مبارزه باشند که مبارزه زنداری دو جاتو دا مبارزه تکیشید. پس ماش مبارزه ایده جاته زنده رسامه. خوزف ما بنیسم. ماشا مکتب همسا شاید خوونان معلم ماشند. خوونان معلم سنفان یادی ماش قده. خویا درس یا الا وقت پشتوی هم شاید الا وقت هم فورسی شاید ارالش و هر چیز بود یا درس اما یک خوونان معلم یک در مکتب زید ماش قده فورسی گردید. چی زرد اگر نور ماش سوارده آمده خوزفت خور مکتب کنم تا ایده علمه ساینس مس خوزفت تخویم ایش ضرر دن نیست غیر از فایده. هیچ چیزی ماش مردم زفت سوام ادبیات ایجاد کنم شعر نوشم اما خونت ننوشم. مردم ادبیات ده مردم زفت کتاب نوشم خونت ننوشم. اگر ده مهنت خورد سکنم اگات سوام بده رو ماشن چسید ماش زفت درو بید یک بار اگات سوام خونت ده سر سکنم ماش زفت مسنبیست ماش مسنبیسم. خوب ماش کافو کتن دیگه ده ورادر ماش مبارزه مقابل هیچ قوم نیست. ماشند هیچ مخالفت چقدر نیست. فقط حرمت کنم فقط احترام ماشند. اما ایدون حرمت احترام است دیگه ماش سکنم میکواد مثل ماش ایدون حرمت احترام کنین. نالیده شارسز قد دیگه این زقداده تا زلیکسز قد یک بو خمس زقداد خودم درد فهم شود نور قد یک بود خود زقداد خود بعد درد فهم سندیک درد دند. ماش درد مس درد کنید ماش مس فهمید تم تساوم ورود اما دست گتاگ ایده uzun amsoja nömte cavim modod nömen lak shujet moje mo amsoja dod nömte canevist uza tuta verona sava mash vrodore te tam süde tot khodot pots uzum khodot pots mo amsoja nömte mo maqivit diga mutat nömte mo qivit mo nömte mo qivit خب ارتن از دوستین ده فكرة ساكن درو ماشام توجك فردوسجات اتخطو فردوس توجك نفوت توجك اجدت ايده اوم ده تفهمه ميد اساسور نوسد بيستنون ده برو ده توجك ان تاريخ نست پرسوانی است ایرانی است افغانستان ان تاریخ نیست. اگه نورینج افغانستان سنجابم 150 سال تاریخ دند. خو انجام درده از 1947 1847 تند دولت شد. این نورینج نمت افغانستان. هم خوفنان. پرو ایک از نمیس خوفنان بود. خوفنان شاهان. و خان شاهان و خین فقط این ده تاریخ دیوان بود دیوان دیو زیو بود دیوان دیو دولت بود ماشا حاکمیت عبدالرحمن ده
خوگنان به وقتا تقسیم تسوید 1895 یک دن دیامس ماش تا حکومت ابی الله یه ماش دولت جداوت تا ایده پروانه خان زنده تسود ماشم خود مختار ود افغانستان ده تاریخ نشایجی زمانی که ده گلزار خان ارخونان سیاد ریفورم زمین سویرت تا یک ده مالیات از مردم ته رفت سکشت ده رو دیگه مردم نوشته مکتوب نوشت چیز ده سردار عبدالله خان ننوشت بدخشان راست عبدالرحمن خان نوشت ایده نوشته من ده ملت شغنانیه ملت مستضعفت ضعیفت بیچاره ده ما یک من مالیات میفته چوش ما نوردین دک چی دو از حضرت امیر عنایت طلب میده یک من مالیات از میفته رفع کشت مکتوب بین والی بدخشان رو دم ننوشتم راست امیر رو بیز در کابل امیر از امرد امر کشت فرمان رو بیز ده ده مردم از فوق خراج معاف که خوبنانند این ریفورم زمینیت ایده مردم اندین به زمین وود و نوم تین نوشت به خدارج به باغ و فقط این ارچم و نوم تین نوشت کتاب این شو درد ایده خوبنانند وام نویم کنده کتاب یا زمان گلزار خان تا ایده وقتی از مثال ولایت وادید بعد واسطه حکومت فریبتونه ورده در دیو دین وود شدین در بدخشان ماش وقتاند ایده ما یادگارند خونان دین لده ده دغا پارسبون خونانه بدشه ایده ارچی انصافم ده پشتوی گپ زداد بیوین لده دادین دغا ارچای فارسی گپ داده تا به وطن این نفهم لده پارسبون اد بدخشان مردم هم بدشه بدشیین خویم بود ماشم خوبنانه دیسکی هم دفهمد بدشیین پرسوانین یولدیم بدشیین بس پرسوان دقا خویم قطعاً یک در دیو اصاب نشد ماشم از دیو جدا ود ماش تاریخید نوشتنید اما ماش دین تاریخ یک دست مردمین نوشت دیگه ماش تاریخ نوشت ماش هم خوبت خود تاریخ ننوشت ماش دادت بوب گاب ارچی سواد و هم ننوشت و هم ننوشت ماش دین تاریخ یک دست تاریخی نماش نوشت ماش هم تاریخ درون خونه بنامه اگه تاریخ انسان وجدید آینه بشره پس ایدم آینه بشری درون ماش هم نیست ماش خونه بینم دم درونند بیرجن هم ماش او باید سازه ماش را چوش یک دز تاجیک خلق ببیر مست چه سامیده ببیر مست خونه بینم یک ده درونند هم مست بیرجن ماش ماش کب دید ایده خوب وره هم روجم جوانم قطعی گاب داده ارو ماش خونن ارو ماش تبعت سرانگام دیو توجگین قد سرانگام ارو ماش دیو توجگین قد ذات چی نیست ارو دادین لب ارو ماش هم دیو قد ذات چی نیست ارو ماش هم سانچ زش نیست ارو خوب سام رو ایدر وردو جتا ارو نفهم چوره کورون ارو بورا کردی قد ذات کنام نای ماش فروداره اما اق برابر خب
عزیزین نازنینین ماش گپ دیگه دیدند ماش دجات مبارزه کنن ماش دجات خطر پرو کنن ماش قصد چیزگه نیست خونه تو سبی نوسر خسرو شیده و تا تو دیگه نلاکینو تو شناس نمات یه نوشت خونه دیگه تا نوسر خسرو شیده و تو نلاکینو دیگه تا فردوس شناس شیده و نلاکینو دیگه تا ابن سینا کتابین تو شیده و نلاکینو جواب ده مرتد شنو هدبيو تيديفين تسالي بدي كلاسيك انجليزي تيدون لبترجمه ده فرصه تديون غنست روسي تيدون لبترجمه ده فرصه تديون كتاب تيدون نسيت ديك زيفنت مردم ديف شوي هم بعدين توجيك نست تو باورك مصنوی سر پروی مصنوی سنش نیکلسن انگلیسی هم نوشته نقل توجیک هم فهمتت نه خب از مقابلین الاورد زار مورجنو داد دوست زار جنوبین الاوردین خوش الاولینده ایرید بیکورا شش سارکندن دن دوش مشکل پدر دید اما روزم چی کار پدر شوید نیست اد چیزی ده اد آخر فقط تیتر ده خلاص عدید نورقل الاف زارا نکنین الاف شرمنده ساوین بیورم لیده ده ماشان غلی کد اعتماد به نفس نیست ماشان غلا خوبت خورد باوره ندادم خودم نه دیده با شکرم خوب بعد خورد باوره دادم خوب بعد خو اقزشتم مثلا ماش تو خو نوریم ماشم خو خودرونم بنیست تو خو ایکس می خودرونن نوریم خویم دیورود ایگه تا مسوریم بعد ماش سوام خو ایگه ماش تا بعد ماش ایگه ماش باوره تا ماش دید ماش قوتر تا باوره دید خو بعد یک جو سوام خو بعد هر چیز خوش سکنم فوق داد سوام خب دوستین اندیارین نازنینین فوق ترتمر قلوخ دیدون دید سرنقوش تجوش دید مسکو دوشنبه تجسم لبدیت نقیویجیک تمر صوف قلوخ ماش جونین شج دستگیده گویو اكيد معرفة دانش گوی اكيد ده روز مكتب ومش شاید روز منیورسیت که میشه اوستش فوق چیز فهمم اكيد تجربه زندگی گویا ده معنا نیست اما اكيد ده روز شاید سه کپینم بیاد چود روزم گویا فوق چیز فهم نیورد است که نیستی بور یشه چیک ده خود بعد از خود انیورسیتی تیجی نبود خود درونن شکر تو خود درونن بیفچ کالتون داتا تو یه فکر کنه ابو خزف قد فکر کد خو کال قده قل اختمرد سلامت